محمدی از گلستان فاطمه به قسمت گمشدگان زن حضرت زهرا. عزیزانی که قصد کربلا دارد ایام اربعین آقای مصطفی قطبی آقای علی تقی‌زاده از مشهد به قسمت گمشدگان زن حضرت زهرا. 15 روز اربعین مانده زوار خانم سکینه جعفری از زنجان به قسمت گمشدگان زن حضرت زهرا. با ابو عبدالله خانم معصومه جعفری خانم اکرم فریبرز از گلجور به قسمت گمشدگان زن حضرت زهرا. هر سال اینا بسته بود، تازه امسال باز شده خیلی جاهای آقای سید سعید آل مهدی خیلی جاهای پیرام جایش خیلی زیاد داره دیگه. امیدوارم که هر کی آرزوی کربلای مردا را دارد و نجات را خوبی و سلامت بیاری خدا برسد. شما رو به الله پاک می سپارم.